ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. در گفتار پیشین شنیدیم که بهرام چوبینه ساوشاه را شکست داد. پسر او پرموده با چند از اهل سپاه به دیژ آوازه پناه برد و با میان روی بهرام از هرمز زنهار خواست. شاه ایران در بهای گنج فراوان او را عفو نمود. پرموده که عزم بارگاه هرمز داشت با بهرام چوبینه ناپسندی کرد و بهرام او را تازیانه زد. سپس گنج غنیمت را نامنویس کرده به بارگاه هرمز فرستاد، ولی در آن روی خط گوشوار یادگار از سیاوش و موزه از گوهر نابسود ذکر نشده بود. هرمز از بی‌نزاکتی بهرام با پرموده و آن دو گنج ذکر نگشته آگاه و خشمی شد و به صفت جزا به او خلعت زنانه فرستاد. اکنون بشنویم که بهرام با آن بخشش چی کرد و سرنوشتش به کجا آورد. گوینده ها حاجی اسماعیل پیرمحمدزاده، عبدالرشید خوجمقلوف، نظر یزدانی و گلرخسار سفید. پوشیدن بهرام چوبینه جامه زنان و خود را در همان جامه به سرداران لشکر نمودن. چو بهرام با نامه خلعت بدید، شکیبایی و خاموشی برگزید. همی گفت این است پاداش من، چونین است از این شاه پرخاش من. چونین بد از اندیشه شاه نیست، جز از ناسزا گفت بدخواه نیست. جهاندار بر بندگان پادشاست، اگر مرمرا خار گیرد رواست. گمان نبردم که نزدیک شاه، بداندیشگان نیز یابند راه. از آن پس که با خارمایه سپاه، به تیزی برفتم ز درگاه شاه. همه دیده اند آن که من کرده ام، غم و رنج و سختی که من برده ام. چو پاداش این رنج خواری بود، گر از بخت ناسازگاری بود. به یزدان بنالم ز گردان سپهر، که از من چنین پاک بگسیست مهر. زیدادار نیکی دهیش یاد کرد، بپوشید پس جامه سرخ و زرد. و پیش اندرون دوکدان سیاه،
نهاده هر آن چشم فرستاد شاه. بفرمود تا هر که بود از مهان، از آن نامداران شاه جهان، ز لشکر برفتند نزدیک اوی، پراندیشه بود جان تاریک اوی. چو رفتند دیدند پیر و جوان، بران گونه بر پوشش پهلوان. بماندند از آن کار یکسر شگیفت، دلی هر کس اندیشه برگرفت. چنین گفت پس پهلوان سپاه، که خلعت بر اینسان فرستاد شاه. جهاندار شاه است و ما بنده ایم، دل و جان به مهر وی آگنده ایم. چی بینید بینندگان اندرین، چی گوییم با شهریار زمین؟ و پاسخ گشادند یک سر زبان، که ای نامور پرهنر پهلوان. چو ارجی تو این است نزدیک شاه، سگانند بر بارگاهش سپاه. نگر تا چی گفت این خردمند پیر، برای چون دلش تنگ شد زردشیر. که بیزارم از موبد و تخت شاه، چون نیک و بد من ندارد نگاه. کسی کو تو را نیست آزرم جوی، چی جویی چی خواهی از او آبروی؟ چنین گفت بهرام کین خود مگوی، که از شاه گیرد سپه آبروی. همه سر به سر بندگان ویم، دهندست و دارندگان ویم. چنین یافت پاسخ از ایرانیان، که ما خود نبندیم از این پس میان. به ایران کسو را نخواهیم شاه، نه بهرام را پهلوان سپاه. بگفتند و از پیش بیرون شدند، ز کاخ سپهبد به هامون شدند. سپهبد سپه را همه داد پند، همی داشت با پند لب را ببند. اندر دیدن بهرام چوبینه بخت خود را. چونین تا 2 هفته بدین برگذشت، سپهبد ز ایوان آمد به دشت. یکی بیشه پیش آمدش پردرخت، سزاواری میخواره نیک بخت. یکی گور دید اندران مرغزار، کزان نیکتر کس نبیند شکار. پس اندر همی راند بهرام نرم، برو بارگی را نکرد هیچ گرم. بدان بیشه در جای نخچیرگاه، به پیش اندر آمد یکی تنگ راه. ز تنگی چو گوری ژیان برگذشت، بیابان پدید آمد و باغ و دشت. گرازید بهرام و تازید گور، به آب اندرون غرقه شد مرد و بور. از این دشت بهرام چون بینگرید، یکی کاخی پرمایه آمد پدید. بدان کاخ بهرام بنهاد روی، همان گور پیش اندرون راه جوی. همی راند تا پیش آن کاخ اسب، پسی پشت او بود ایزد گشسب. اینانی تکاور بدو داد و گفت، که با تو همیشه خیرت باد جفت. پیاده به دهلیز کاخ اندرون، همی رفت بهرام بی رهنمون.
زمان همی بود ایزد گشسب، گرفته به دستان گرانمایه اسب. یلان سینه آمد پسی او دوان، بر اسپی تکاور ببسته میان. بدو گفت ایزد گشسپی دلیر، به کاخ اندرون رو تو ای نره شیر. ببین تا کجا رفت سالاری ما، سپهدار آن نام برداری ما. یلان سینه در باغ بنهاد روی، دلی پر ز اندیشه سالار جوی. یکی کاخ و ایوانی فرخنده دید، کزان سان به ایران ندید و شنید. به یک دست ایوان یکی تاق دید، زیدیده سری چرخ او ناپدید. نهاده به تاق اندرون تخت زر، نشانده به هر پاره در و گوهر. بر آن تخت فرش ز دیبای روم، همه پیکرش گوهر و زر و بوم. نشسته برو بر زنی تاجدار، به بالای سرو و برخ چون بهار. بری تخت زرین یکی زیرگاه، نشسته برو پهلوانی سپاه. فراوان پرستنده بر گرد تخت، بتان پری روی بیدار بخت. چون زن یلان سینه را دید گفت، پرستنده را که ای خوب جفت. بیرو تیز و آن شیردل را بگوی، که ایدر تو را آمدن نیست روی. همی باش نزدیک یاران خیش، و یکنون بیاید همی رو تو پیش. بدین سان پیامش ز بهرام ده، دلش را به برگشتن آرام ده. همانگه پرستندگان را به راه، ز ایوان برافکند نزد سپاه. که تا اسپ گردان به آخور برند، برافکنده و زینها بشمرند. دری باغ بگشاد پاریزبان، به فرمان آن تازه رخ میزبان. بیامد یکی مردی مهتر پرست، به باغ از پی باژ و برسم به دست. نهادند خوان گرد باغ اندرون، خورش خواستند از گمانی فزون. چنان خورده شد اسپ گردن کشان، ببردند پویان به جای نشان. بدین زن چو برگشت بهرام گفت، که تاجی تو را مشتری باد جفت. بدو گفت پیروزگر باش زن، همیشه شکیبا دل و رای زن. که سالاری توران و ایران تویی، شهنشاه گردان و شیران تویی. بیرو تخت و دیهیم ایران تو راست، جهان از تو دارد همی پوشت راست. به زور این جهان را به خنجر بگیر، ز خاکی سیه تا به اختر بگیر. نهانی بگفتند بسیار چیز، جزان هر دو تن کس ندانست نیز. چو بهرام از آن گلشن آمد برون، تو گفتی همی بارد از چشم خون. منیش دیگر و گفت و پاسخ دیگر، تو گفتی به گردون برآورد سر. بیامد هم اندر زمان نره گور، سپهبد پس اندر همی راند بور. چونین تا از آن بیشه آمد برون، همی بود بهرام را رهنمون.
به شهر اندر آمد ز نخچیرگاه، از آن کار نگشاد لب بر سپاه. نگه کرد خراد برزین بروی، چنین گفت کی مهتری راستگوی. به نخچیرگاه این شگفتی چی بود، که آن کس ندید و نه هرگز شنود. از آن پهلوان هیچ پاسخ نداد، دژم گشت و سر سوی ایران نهاد. دیگر کس نیارست گفتن بدوی، که این کار خود چیست وین رنگ و بوی. گرفتن بهرام چوبینه آیین پادشاهی. دگر روز چون سیمگون گشت راه، پدید آمد آن زرد رخشان چراغ. بگسترد فرش ز دیبای چین، که گفتی مگر آسمان شد زمین. همه کاخ کرسی زرین نهاد، ز دیبای زربفت بالین نهاد. نهادند زرین یکی زیرگاه، نشست از برش پهلوانی سپاه. نشسته بیاراست شاهنشهی، نهاده به سر بر کلاهی مهی. نگه کرد کارش دبیری بزرگ، بدانست کو شد دلیر و سترگ. چون نزدیک خراد برزین رسید، بگفت آنچه دانست و دید و شنید. چو خراد برزین شنید این سخن، بدانست کان رنجها شد کهن. چنین گفت پس که گرامی دبیر، تو کاری چنین بر دل آسان مگیر. نباید کشادن بر این کار لب، بر شاه باید بودن تیره شب. شهنشاه ما خیره سر شد بدان، که خلعت فرستادش از دوکدان. ندانست کین شیر پرخاشگر، ز فرمان بپیچد بدین گونه سر. که بهرام را دل پر از تاج گشت، همان تخت زیر اندرش عاج گشت. زدند اندر آن کار هر گونه رای، همه چاره از رفتن آمد بجای. چو رندی گریز اندر آمیختند، شبی تیره از بلخ بگریختند. سپهبد بدانست آن کارشان، ز روشن روانهای بیدارشان. یلان سینه را گفت با 100 سوار، بتاز از پی آن دو ناهوشوار. یلان سینه اندر دبیری بزرگ، رسید و برآشفت بر سان گرگ. از او چیز بستود همه هرچه داشت، ز بندی گرانش ز ره باز داشت. به نزدیک بهرام بردش ز راه، بدان تا کند بیگنه را تباه. بدو پهلوان گفت که دیو ساز، چرا رفتی از نزد من بی جواز؟ چنین داد پاسخ که ای پهلوان، مرا کرد خراد برزین نوان. مرا گفت که در بودن روی نیست، درنگی تو جز کام بدگوی نیست. چو بهرام یل پهلوان سپاه، به شاهی نشیند بر این بارگاه. مرا و تو را بیم کشتن بود، از ایدر مگر بازگشتن بود. بدو گفت بهرام شاید بودن،
به نیک و به بد رای باید زدن. زیانی که بودش همه باز داد، هم از گنج خیشش یکی ساز داد. از آن پس بدو گفت رو کار خیش، به ژرفی نگه دار و مگریز بیش. آگه دادن خراد برزین هرمزد را از کار بهرام چوبینه. و از این روی خراد برزین نهان، همی تاخت تا نزد شاه جهان. همه گفتنی ها بدو باز گفت، همه رازها برکشاد از نهفت. چونین تا از آن بیشه و مرغزار، یکایک همه گفت با شهریار. و از آن رفتنی گور و آن راه تنگ، از آرام بهرام و چندان درنگ. و از آن کاخ و آن تخت گوهرنگار، پرستندگان و از آن تاجدار. یکایک بگفت آنچه زو دیده بود، دگر هر چیز آن کار بشنیده بود. از آن تاجور ماند اندر شگیف، سخن هرچی بشنید در دل گرفت. چو گفتار موبد به یاد آمدش، ز دل بر یکی سرد باد آمدش. همان نیز گفتار آن فالگو، که گفت او بپیچد سر از تخت او. سبک موبدی موبدان را بخواند، بدان جای خراد برزین نشاند. و خراد برزین چنین گفت شاه، که بگشای لب زان که دیدی براه. و فرمان او خود زبان برگشاد، سخنها یکایک همه کرد یاد. بدو شاه گفت این چی شاید بودن، همه داستانها بباید زدن. که در بیشه گور بود رهنمای، میان بیابان ببینی سرای. ابر تخت زرین زن تاجدار، پرستنده پیش اندرون شاهوار. و کردار خواب است این داستان، که یاد آید از گفته باستان. چونین گفت موبد به شاه جهان، که این گور دیو بود در نهان. چو بهرام را خواند از راستی، پدید آمدن در دلش کاستی. همان کاخ چون گورستان شناس، بران تخت زن جادوی ناسپاس. که بهرام را آن سترگی فزود، همان تاج و تختی بزرگی نمود. چو برگشت از او پرمنیش گشت و مست، چنان دان که هرگز نآید به دست. به دل داغش از دوگدان تو بود، رهی دیوی جادو بدان برفزود. نبایست آن خلعت ناسزا، فرستاد نزدیک آن پرجفا. که ایرانیان زان بپیچیده اند، امید از شهنشاه ببریده اند. کنون چاره آن کن که تا آن سپاه، ز بلخ آوری سوی این بارگاه. پشیمان شد از کرد خود شهریار، از آن پنبه و جامه پرنگار. ز خراد برزین بپرسید شاه، چی گفتند از آن زن بدان بارگاه. و هرمز چنین گفت که شهریار، سپه یکسره آن زنی نامدار. بگفتند که این بخت بهرام بود، که بس خوب بر تخت و پدرام بود. چو بشنید زو این سخن شهریار، بترسید سخت از بدی روزگار. بدین بر نیامد بس روزگار، که آمد کس از پهلوانی سوار. یکی سله از خنجرم باشته، یکایک سری تیغ برگاشته.
بیاورده بنهاد در پیش شاه، همی کرد شاه اندر آهن نگاه. بفرمود تا تیغها بشکنند، بدان سله نابکار افگنند. فرستاد نزدیک بهرام باز، نگفته سخن گشته پیدا ز راز. سری سله چون کرد بهرام باز، بدید آن سری تیغهای دراز. بدو نیمه کرده نهاده بجای، پراندیشه شد مرد برگشته رای. فرستاد و ایرانیان را بخواند، همه گرد آن سله اندر نشاند. چونین گفت که این هدیه شهریار، ببینید و این را مدارید خوار. همی گوید این لشکری بی بهاست، سری خنجر این را که گفتم گواست. پراندیشه شد لشکر از کار شاه، ز گفتار آن پهلوان سپاه. که یک روز مان هدیه شهریار، بود دوک با جامه پرنگار. شکسته دیگر روز خنجر بود، ز زخم و ز دشنام بدتر بود. اگر نیز بهرام پوری گشاسپ، بر آن خاک درگاه بگذارد اسپ. ز بهرام نه مغز باد و نه پوست، نه آن کمبه ها را که بهرام از اوست. سپهبد چو گفتار از ایشان شنید، دل لشکر از تاجور گشته دید. به لشکر چنین گفت پس پهلوان، که بیدار باشید و روشن روان. که خراد برزین بری شهریار، سخنهای پوشیده کرد آشکار. کنون یک به یک چاره جان کنید، همه با من امروز پیمان کنید. مگر کس فرستم ز لشکر براه، که دارند ما را ز دشمن نگاه. وگرنه مرا روز برگشته گیر، سپه را یکایک همه کشته گیر. بگفت این و خود ساز دیگر گرفت، نگه کن کنون تا بمانی شگفت. پراکند بر گرد لشکر سوار، بدان تا مگر نامه شهریار. بیاید به نزدیک ایرانیان، نبندند پیکار او را میان. بر این نیز بگذشت یک روزگار، نخواند هیچ کس نامه شهریار. سگالش نمودن بهرام با سرداران، از پادشاهی خود و پند دادن او را گردیه خواهر خویش. از آن پس گرانمایگان را بخواند، بسی رازها پیش ایشان براند. چو همدان گشسپ و دبیری بزرگ، یلان سینه آن نامداری سترگ. چو بهرام گرد آن سیاوش نژاد، چو کنداگشسپ آن خردمند راد. همی رای زد با چنین مهتران، که بودند شیران و جنگاوران. چنین گفت پس پهلوان سپاه، بدان لشکری تیز و گم کرده راه. که ای نامداران گردن فراز، برای شما هر یکی را نیاز. ز ما مهتر آزرده شد بیگناه، چنین سر بپیچید از آیین و راه. چه سازیم و درمان این کار چیست؟ نباید که بر خسته باید گریست. هر آن کس که پوشید درد از پزشک، ز مژگان فرو ریخت خونین سرشک. ز دانندگان
گر بپوشیم راز شود کاری آسان به ما بر دراز. کنون دردمندم من اندر نهان، بگویم به دانندگان جهان. برفتم از ایران چنان که نخواه، بدان مایه لشکر به فرمان شاه. از آن بیش دشمن نبیند کسی، وگر چند ماند به گیتی بسی. چو فرموده ترک با ساو شاه، اگر سوی ایران کشیدی سپاه. نیرزیدی ایران به یک محرموم، و آن پس همی داشت آهنگ روم. به فرموده و ساو شاه آن رسید، که کس در جهان آن شگفتی ندید. اگرچه فراوان کشیدند رنج، نشان پیل ماندم از آن پس نه گنج. به نوی یکی گنج بنهاد شاه، توانگر شد آشفته بود بر سپاه. شما هر کسی چاره جان کنید، بدین خستگی تا چه درمان کنید. من از راز پردخته کردم دلم، از آن پادشاهی همه بگسلم. شما چاره ها هرچه دانید زود، ز هر نیک و بد باز رانید زود. پسی پرده نامور پهلوان، یکی خواهرش بود روشن روان. خردمند را گردیه نام بود، پری رخ دلارام بهرام بود. چو از پرده گفت برادر شنید، برآشفت و از کین دلش بردمید. از آن انجمن شد دل پرسخن، لبان پر